ما خواستار اینیم که اسم خلیج فارس به خلیج عرب تغییر بکنه. بله منم موافقم. خب پس بیایم اسم واشنگتن دی سی رو هم بذاریم واشنگتن 60. اسم برج خلیفه رو هم بذاریم داشاق کوچولو. من اعتراض دارم. السیکشتیر بابا این کاری نکن جلو زنم کنم موافق نکن بزرگتر تو رو بردیم اینجا جات امنه. ببین ما تصمیم گرفتیم که اسمش باشه خلیج عرب. شما خیلی گوه خوردین. آخه گوزو آمریکا هنوز کشف نشده بود اینجا اسمش خلیج فارس بود. بردهداری جزء قانون اساسیتون بود. بدبخت بازم اینجا اسمش خلیج فارس بود. تاریخ ما رو میخوای با تاریخ نجس خودتون مقایسه بکنی؟ آخه یوبوست مگه اسم نرته بخوای یه روز عوضش کنی؟ اسمش خلیج فارس بوده و تا ابد هم اسمش خلیج فارس میمونه. تمام. من اعتراض دارم. یه بار دیگه گو بخوری همون برج خلیفه رو میکنم تو